سلام دوستان عزیز، انشالله جور و صحتمند باشین. درسی که امروز ما مطالعه میکنیم عبارت از کریپتوگرافی می باشه. کریپتوگرافی یک درس بسیار مهم می باشه در بخش ایتیکال هکینگ که ما امروز تمام فوکس ما بالای کریپتوگرافی می باشه و تمام موضوعاتی که ما امروز مطالعه میکنیم عبارت از کریپتوگرافی چیست، انواع کریپتوگرافی، ترانسپوزیشن و سابستیوشن سایفر، استریم سایفر و بلاک سایفر و همچنین کریپتوانالیز و همچنین کریپتولوژی چیست و همچنین انواع انکریپشن، الگوریتم های انکریپشن و در آخر کار عملیش هم انجام میتیم. در نخست قبل از اینکه ما شروع کنیم چند تا اصطلاح هست در بخش کریپتوگرافی باید بفهمیم که یکی عبارت از سایفر می باشه. سایفر ببخشید اولش مثال پلین تکست. پلین تکست می باشه که قابل خواندن می باشه، A, B, C, D, E, F قابل خواندن می باشه، مثلا hello dear، اینا پلین تکست است. و همچنین دیگه سایفر تکست داریم. سایفر تکست می باشه قابل خواندن نمی باشه، مثلا به شکل این شکل می باشه، این تکست قابل خواندن نیستن. و همچنین انکریپشن چیست؟ انکریپشن میتودی می باشه یا روش می باشه که پلین تکست به سایفر تکست تبدیل میکنه. و دیکریپشن میتودی می باشه یا روش که سایفر تکست به پلین تکست تبدیل میکنه. و گفتیم پلین تکست قابل خواندن می باشه و سایفر تکست قابل خواندن نمی باشه. انکریپشن میتودی می باشه که پلین تکست به سایفر تکست تبدیل میکنه و دیکریپشن میتود میشه که سایفر تکست به پلین تکست تبدیل میکنه. حالا ما میایم که اهمیت کریپتوگرافی چیست. همچنین که میفهمیم که انفورمیشن یا اطلاعات یک سیستم یا یک ارگانیزیشن یا یک بزنس بسیار مهمه باشه، حتی امکان داره بزنس به سقوط مواجه شه و همچنین دیتاها اگر لاس شه و یک بزنس کلا از بین میره و همچنین کمپانی ها کلا بالای دیتای خود یا به خاطر کمیونیکیشن، سکیور کمیونیکیشن خود استوار می باشه. سکیور کمیونیکیشن منظور چیست؟ منظور مثلا ما کمپانی ما در کابل است، کمپانی دیگه ما مثلا مزار است. به خاطر کمیونیکیشن بین هر دو کمپانی ما یا ما از اینجا بخوایم به سرورای مزار خود دسترسی پیدا کنیم، باید کمیونیکیشن ما سکیور باشه، امن باشه که نفر سومی اگه انترپت کنه کلی دیتای ما رو بگیره، ما بزنس ما به سقوط مواجه میشه، مثل ترانزکشن های بانک ها و غیره. به این خاطر از کریپتوگرافی استفاده میکنه تا به خاطر سکیور ساختن کمیونیکیشن ها و همچنان تمام بزنس که از کریپتوگرافی استفاده میکنه تا انفورمیشن خود به شکل سایفر تبدیل کنه. میایم که کریپتوگرافی چیست. کریپتوگرافی روش و یا تکنیکی می باشه که یک پلین تکست یا برای سکیور کردن یک روش و تکنیک می باشه برای سکیور کردن فایل ها و همچنان کمیونیکیشن های ما استفاده میشه که یک فایل ما یا انفورمیشن ما را به که قابل خواندن نباشه non human readable فرمت تبدیل میکنه. مثلا I love apple تبدیل میکنه به یک تکست مثل KNF که زمانی که رو بخواه سایت مقابل که ریسیف کنه رو دیکریپت میکنه، دوباره به فایل I love apple تبدیل میشه. و همچنان میایم بالای بحث این که کریپتوگرافی به دو بخش تبدیل شده، یکی سیمتریک و یکی اسیمتریک. سیمتریک کریپتوگرافی که عبارت روش می باشه که یک use same key for encryption و decryption خود یک کی استفاده میکنه به خاطر که انکریپت کنه فایل و دیکریپت کنه. و اسیمتریک دو کی داره برای انکریپشن و دیکریپشن خود که مثل یکیش پابلیک و کی بعدیش پرایوت می باشه. به شکل مثلا ما اینجا یک برانچ داریم، برانچ A باشه، برانچ بعدی ما برانچ B باشه. برای کمیونیکیشنشان یک فایل روان میکنه، این یک کی استفاده میکنه به خاطر انکریپت فایل های خودم از این کی استفاده میکنه، به خاطر دیکریپشن خودم از این فایل استفاده میکنه. و همچنان به اسیمتریکش قسم می باشه بر خاطر انکریپشن خود
از پابلیک کی استفاده میشه، به خاطر دیکریپشن خود مثل از پرایوت کی استفاده میکنه. ای بود فرق بین اسیمتریک و سیمتریک بود. و همچنان بیایم بالای از سیمتریک میتونیم به دو بخش تقسیم کنیم، یکی کلاسیک کریپتوگرافی و مدرن کریپتوگرافی. کلاسیک کریپتوگرافی مثل قدیم ها استفاده میکرد که به شکل به نام ترادیشنال کریپتوگرافی هم میگه. و کلاسیک کریپتوگرافی میتونه به دو بخش باشه، یکی ترانسپوزیشن سایفر و سبستیوشن سایفر. ترانسپوزیشن سایفر چیه؟ ترانسپوزیشن سایفر روش می باشه که مثلا اگه ما داشته باشیم A B C D E F اگه انفارمیشن باشه، این رو بخوایم تبدیل کنیم، این رو بخوایم انکریپت کنیم شه. ببینین ترانسپوزیشن همین نامه به جاهای مختلف، مثلا A رو تبدیل میکنه به C، B رو تبدیل میکنه به E، با C رو تبدیل میکنه به A. به این شکل فقط جاهای ولیو ها را تبدیل میکنه، جاهای هر کرکتر را تغییر میکنه تا او انکریپت شود. زمانی که دیکریپت میکنه از یک کی استفاده میکنه، باز دوباره A B C D E F ما به دست میاد. و همچنان سبستیوشن سایفر روش می باشه که میتونه مثلا به شکل ولیو ها جاهایش یک تامه، مثلا A B C D E F جای از اینا تغییر نمیکنه، فقط کرکتر ولیو تغییر. مثلا A را تبدیل میکنه به 5، B را تبدیل میکنه به F، به D، مثلا C را تبدیل میکنه به 8 تبدیل میکنه. به این شکل جاهای هر کرکتر سر جای خود می باشه، فقط ولیو های هر کرکتر را تغییر میده. مثلا این رو به یک شکل دیگه تغییر میده. ترانسمیشن که بود جاهای هر کدامش تبدیل میکرد و تا انکریپت میشد. و مدرن و شکل انکریپشن های مدرن ما بسیار فرق کرده که عبارت استریم سایفر و بلاک سایفر می باشه. استریم سایفر می باشه که هیومن انریدیبل می باشه و به شکل بایت تبدیل میکنه. مثلا نوشته میکنه، مثلا یک تکست است، مثلا hello dear، این را میخواد تبدیل کنه به شکل سایفر ما. این را به شکل سایفر تبدیل کنه، فرض مثال یک تکست بسیار زیاد است، این را به سایفر تبدیل کنه، بایت تقسیم میکنه و هر بایت یا هر بیت تقسیم میکنه و اونا را تبدیل میکنه. و بلاک سایفر به شکل بلاک تبدیل میکنه، مثلا hello dear یک بلاک میباشه، این را تبدیل میکنه به این شکل تبدیل میکنه. و این بود فرق بین ترانسپوزیشن سایفر، سبستیوشن و استریم سایفر و بلاک سایفر. و همچنین میایم بالای what is cryptanalysis. cryptanalysis یک روش می باشه که هکرها ازش استفاده میکنه که بدونی که کی را داشته باشه، کی انکریپشن خود که ما به شکل عملی باز کار میکنیم که کی چقدر مهم است، بدونی کی را داشته باشه میتونه امی چی را ما را فایل ما را یا انفارمیشن ما را به شکل انکریپت دیکریپت کنه، شکل سایفر ما رو به پلان تکست تبدیل کنه بدون کی داشته باشه. که زمانی که بخواین چون اتک را انجام بدین باید وقت بیشتری داشته باشین، کامپیوتر شما یک پاور یا یک قدرت خوبی داشته باشه و همچنان استوریج یا کپاسیتی داشته باشین. و همچنان و چند روش داره، یکی بروز فورس اتک، دیکشنری اتک، رینبو تیبل اتک. بروز فورس اتک چی است؟ یک نوع الگوریتم می باشه که به الگوریتم نوشته میشه، تایپ میشه که او الگوریتم امو مثلا ما اگه داشته باشیم کامبینیشنی مثل A B C D را، ایره اگر دیکریپتش E F G H باشه، این کامبینیشن هر کدام ولیو ها را می سنجه تا که پلین تکست ما به دست بیاره. یک الگوریتم داره که الگوریتمش ما بعدا در آینده ها میخونیم که چه رقم الگوریتم جور میکنه. دیکشنری اتک، دیکشنری یک چک لیست می باشه پیش یا یک ورد لیست می باشه که هر کدام کی هایشون رو ترای میکنه تا که سکسسفول پلین تکست ما به دست بیاره. رینبو تیبل اتک یک بار قبل از اینکه مثلا پلان تکست ما به سایفر تکست تبدیل شود، این پلان تکست ما به هش تبدیل میشه. این هش ما مثلا ایره مثلا مچ میته، مثلا ما همی هش یا سایفر تکست ما رو میگیره، مچ داده میره تا که به پلان تکست ما دسترسی پیدا کنه.
و همچنان کریپتوگرافی رو گفتیم که یک تکنیکال می باشه. خود ببخشید کریپتولوژی چی است؟ کریپتولوژی یک روش یا تکنیکی می باشه که با استفاده از کریپتوگرافی و کریپتو انالیز ما یک جایش کریپتولوژی به دست میاد. و همچنان انواعی انکریپشن الگوریتم های ما اینج داریم که یکی MD5 است، SHA است. MD5 چیست؟ MD5 مشخص مسیج دیجیت 5 می باشه که مسیج دیجیت 5 که 128 بیت هش ولیو تبدیل میکنه. یعنی چی؟ یعنی که مثلا ما اگه یک تکست داشته باشیم، مثلا اینی تکست ماست، این اگه بخوای از MD5 استفاده کنیم بس تکست ما را به 128 بیت هش ولیو تبدیل میکنه. خود هش ولیو چی است؟ هش ولیوی مثلا یک ولیوی می باشه مثل شما موبایل شما به فینگرپرینت، زمانی که فینگرتون میمونه موبایلتون باز میشه. هش ولیو همچون یک فایل انکریپت شده است که شما را قادر با استفاده از او متد شما قادر میسازد تا به فایل خود دسترسی پیدا کنید. و همچنان MD5 برای چی استفاده میشه؟ برای انکریپت کردن پسورد ها استفاده میشه و چک دیتا اینتگریتد. دیتا اینتگریتی یعنی چی؟ یعنی که ما زمانی که دو سایت کمیونیکیشن میکنه بین خودشان، یک فایل ما سایت A به سایت B راون میشه، با پکت های مختلف تبدیل میشه و همچنان اگه کسی انترپت شده یک از پکت ها را ایدیت میکنه و همچنان یا از بین میبره، سایت مقابل که ریسیو میکنه او را چک دیتا اینتگریتی میکنه، میبینه که فایل آیا کدام چنجیس آمده یا یک فایل ما سالمی باشه، از MD5 کار میکنه. و روش بعدی این گروه عبارت از شا می باشه. شا مخفف سکیور هش الگوریتم می باشه. سکیور هش الگوریتم که فامیلی می باشه که انواع ورژن های مختلف داره، مثلا شا 1 شا 2 شا 3 شا 0 شا 1 شا 2 شا 3 است. شا 0 که به 120 بیت هش ولیو تبدیل میکنه. شا MD5 به 128 بیت بود. شا 0 به 120 هش ولیو دیتای ما را تغییر میکنه که شا 0 بعضی نقص و نواقص داشت که به جای از شا 1 آمد. شا 1 به 160 بیت هش ولیو تبدیل میکنه که ای مثل MD5 کارش می بود و ضعف چیزای خودش داشت. در سال 2010 گفتن دیگه از استفاده ریکومند نشد که دیگه از استفاده نکنین، به جای شا2 آمد. شا2 یک فانکشن نیمای مختلف داره. مثلا شا2 میتونیم به دو قسم تبدیل کنیم، به تقسیم کنیم، مثلا شا 256 و شا 512. شا 256 32 بیت ورد استفاده میکنه و شا 512 64 بیت ورد استفاده میکنه. شا 3 ما که است یک الگوریتمی باشه که بسیار ریسنتلی دیولپ شده که به نام کیکاک هم یاد میکنه. و RC4 چی الگوریتمی باشه که از جمله سایفر استریم سایفر بوده. استریم سایفر ما با بالا خواندیم. استریم سایفر که به شکل بیت فایل ها را یا به شکل بیت یا بایت فایل های ما را انکریپت میکرد. یکی از RC4 یک از الگوریتم استریم سایفر می باشه که معمولا برای SSL الگوریتم ها استفاده میکنه. سیکیور ساکت لیر است که اینترنت کمیونیکیشن ما بیشترشون اگه بخوایم سیکیور باشه، مثلا ویب های ما از SSL استفاده میکنه و همچنان برای وایرلس کمیونیکیشن یا وای فای ما که هستن برای ویب یکی از سکیور ساختنشون، روش های سکیورشون با استفاده از ویب بود و وایرد اکویوالنت پرایوسی که هم از CR4 استفاده میکنه. و همچنان بعدیش که ما داریم بلوفیش داریم. بلوفیش یک الگوریتمی استفاده میشه که از کی استفاده میشه، کی میشه یکی از روش های سیمتریکلی می باشه که از جمله بلاک سایفر است که برای انکریپت پسورد ها و دیتای ما استفاده میشه. و همچنان بخش عملی ما میایم برای انجام بخش عملیتون شما میتونید از این لینک یک چی به نام کریپتو تولز است، یک سافتویر دانلود کنید تا بتون بخش عملیشو کار کنید. ما میایم مثلا کریپتو تولز ما باز میکنیم. کریپتو تولز مثلا من نوشته میکنم که please subscribe the
please subscribe channel. این اگه میخوایم ما از روش C4 انکریپت کنیم، میایم به سیمتریک به شکل مدرن است، میایم C4 میگه میشه، یک بیت لینس میگه مثلا 24 بیت بود، این انکریپت کو برای ما. شکل انکریپت شده ما به شکل میایه. این مثلا ما اگر تنها شکل انکریپت شدگی رو داشته باشیم، شکل انکریپت شدگی رو بخوایم پس این ما دکریپت کنیم میشه. ببینیم این رو میخوایم دکریپت کنیم، میایم سر انکریپت اند دکریپت، میایم C4 بود از 24 ولیو استفاده دکریپت کنیم برای ما. پس برای ما دکریپت کرد. please subscribe the channel. خب مثلا ما دیگه چی خوانده بودیم؟ مثلا خوانده بودیم که از کلاسیک به شکل مدرن، مثلا ما اینجا بیایم substitution خواندیم. یکش substitution باید ما یک کی داشته باشیم، یک کی برای انکریپشن و دکریپشن استفاده میشه. مثلا نوشته میکنیم خان ایره برای ما انکریپت کن. برای ما انکریپت کرد یک کی ما به نام خان بود، ایره انکریپت کرد. حالا میخوایم این دکریپت کنیم، پس بیاین substitution. مثلا ما کی رو نداریم، کی رو عطف میزنیم، مثلا A H J D یک چیزی کی عطف میزنیم، اینو میخوایم میگم دکریپت کن برای ما. ببین برای ما دکریپت کردن نتونست و ببینید برای ما قابل خواندن نیست. اگر ما بیایم مستقیم همین کیش داشته باشم، مثلا نوشته میکنیم که خان ایره دکریپت که برای ما دکریپت کرد، نوشته کرد که این انکریپشن دکریپشن please subscribe the channel. ممنون از این که ما را همراهی کردین. منتظر کامنت، نظرات و همچنان یوتیوب چینل ما رو سابسکرایب کنین. هر نظر شما برای ما بسیار با اهمیت می باشه. ممنونتون، تشکر.